فوری ترین غذا رو بهت یاد میدم. طعمش معرک است. فقط کافیه با اکاکوک همراه شی. 1 عدد سینه مرغ رو مکعبی برش بزنید. 1 عدد تخم مرغ رو مخلوط کنید و سینه های مرغ رو بهش اضافه کنید. نمک، فلفل سیاه و فلفل قرمز. 2 قاشق غذاخوری سس سویا. یک قاشق غذاخوری عسل و 2 حبه سیر خرد شده. با دست مخلوط کنید و 20 دقیقه استراحت بدید. چهار عدد نان توست نیاز داریم. کناره هاشو جدا کنید و نان ها رو به این صورت خرد کنید. داخل تابه بریزید تا خشک بشه. دو عدد تخم مرغ رو هم بزنید. سینه های مرغ رو ابتدا داخل آرد گندم، بعد تخم مرغ و بعد نانهای خشک شده بغلتونید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. در آخر داخل روغن فراوون با حرارت خیلی کم 2 طرفشون رو برشته کنید. حتما یه بار درستش کنید، بهتون قول میدم خوشتون میاد. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد، باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.